سلام علیکم. امروز باز یک نقل کهنه را قنجقه شمونم. آته ما خدا بیامرزه قد کاکای ما اردویش زنده بود. دوی امید بود یا سه امید بود. کاکای ما خانه ما هم داد. قد آته ما بلده اید کدو. ما دا برو خبر شدم که کاکای ما هم داد. بس ما مادم خانه موقع تا خانه ما گلی بود دیگه. خوب خنک خانه بود. در خانه که در آمدم دیدم که اردو بیرارو خدا رحمت کنه اردویش را بابی ما قدم مسا کاکای ما اردویش درو گریه منه. ما بسیار پریشان شدم که این روز عید سیل کو این گریه زنار سیل کو. سلام علیک کدم قد کاکای خو عید مبارکی کدم دیش چی گرفتم خیره گفتم چیز کده اردویشم گریه من او دیده خو پاک کده. بس آتی ما خدا رحمت کنه خنده کد. گفت یک کاکای تو یک نقل کده دمزو نقل اردی من گریه کدیم. ما گفتم خود چیز نقله. گفت که چند روز پیش دمای روزه گفت یک نفر آمد بسیار منده علاق بود پیرم بود ریش سفید. گفت همیش دتای کاکای ما ده بروری یک قدر خانه مانه و زمان نبود. یک دنه غرفه داشت یک دنه کوکا داشت. مو کوکا مگی دیگه اول بی کوتل والا غرفه مگه دیگه دمونجی موچیگری میکرد کنه دوزی میکرد. یکو کس بورد مورد چپله ما پلیشی پارم شد میورد پیش ازو. کاکای ما خدا بیامرزه امر کوک میکرد از بیکاری کردم. گفت امی کار خوبه دیگه. مگه میری سفید آمد بسیار علاق بود منده بود. مرگ دم سایه امزی غرفه تو کوکه تو دتای کوکا خو کنم. ما گفتم خو خو ما مگه د کار خود خو مصروفم. می چپلی مایرا کوک منم چپلی مایرا کوک منم و بورد مایرا کوک منم. بیگا مگه وقت افطار شد خانه را ایشتم توخندم که امیر سفید دتای کوکا خواوه. تیر بیدار کدم گفتم که کاکا بالچو بیا بوری خدزما خانه افطار مفطار کنی. گفتی از اونجی بال شد تیر خط گرفته خانه وردم. خانه که رسیدم خلاصه افطاری بود دیگه. خانه غریبی هرچی بود پیش از ایشتی معلوم شد که زیاد گوش نبود. گفت خوب کورپور خورد. نان من که خورد چای مایم خوردی. باز ازی پرسان کردم گفتم که تو از کجا هستی کی هستی چری تر منده علاقی. گفتی یک آی سرد کشید. گفت ما خانه ما ده بروری بود. روزگار ما بسیار خوب بود. دو بچه جوان داشتم برای اردویش عروسی کردم. 4 دنه اولی داشتم همینجی. گفتی بچای ما قدم جنگ و جنجال جنگ و جنجال جنگ و جنجال. یک شی همی اردو اولیر دنام قد دیگه شی دو اولی دیگر دنام قد ار 4 اولیر یا تقسیم کرد. هم یک دنه زی که 2 دنه اولیر گرفت سودا کرد. خبر نیم کجا رفت دیگه. یک دنه دیگه زی یک چند رمیجی بود. بود بازی کراچی رفت. مرا پرتاو کرد کراچی رفت. ما 2 روز 3 روزی سو گزاره کردم. آخر دیدم که بابا یک آدمی که ما ایتر زندگی داشتم 2 بچه جوان داشتم یک بلوک نوسه داشتم ای ده خانه مردم تا خیر گزاره کنم. گفت ما از پشت ازی کراچی رفتم. کراچی رفتم یک 2 شاور شیشتم. گفت بیری مرا بسیار بیاب کرد. بچه را که شکایت کردم بچه خود خب گرفت. همونجا زیاد بیاب شدم دیگه بسیار زیاد. گفت بله اشتباه خو گریه کردم که ما چرا اردو بچه اردو اولیر چرا دلم زیاد کردم هر 4 اولیر. یک اولی میدادم 2 اولی پیش خود مومن اردویش ده کرایه میدادم. یک اتاق خود من میگرفتم. زندگی خوب تیر میشد. محتاج زنا نمیشدم. گفتی بیری ده کراچی بسیار سر و کون زد. پیلار بزن نان ده زمین بزن که بد اخلاقی کو اوقات مرتلخ کرد. دختر ما ده 16 ایکڑ بود. گفتم زونجی کوچ کده آمادم 16 ایکڑ. تو بس شیشتم 16 ایکڑ آمادم. پیشین روز بود. گفتم اینجی 16 ایکڑ آمادم خانه دختر خو. اینو سگون ما بسیار خوشحال شد. ټوپ ټوپ کرد. ده بغل ما مات کرد. گوشه ما ډبل کرد.
دختر ما دیگه درو اما دیگه میگرید پیرکی مرکی پراٹھا مراٹھا بری افطاری پختم کرد. همینجا لحظه شیشتم گفت نو سگون ما زیاد خوشحال بود، زیاد خوشحال بود. ټوپ ټوپ کد رفت نانه رو. نانه خو گفت که باکل ممده باکل ممده. گفتم تا که در خانه درآمد دختر از پراٹھا مراٹھا فارغ شد، استنایش برکده بود. گفت تا که در خانه درآمد اما چادر خو مضبوط بله بینی خو گفت پیف خانه رو چی بدبویی کرد. لا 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 برو غسل کو زود. کالا مالای تم گنده دیگه کالام نداره که ما کالا از کجا کنم مال توری بیدم. گفت رفتم غسل مسل کردم. کونه کالای شوی خو مرا دادم هم بسیار سرما من نداشت. کالا داد مرا د افطاری. خلاصه مگه افطاری رو کردم دیگه از کټوک متانه رفت. دختر ما زیاد بیٹ بیٹ کرد بله ما. مگه می شاو که وقتی خواو شد از دختر خو پرسان کردم. گفتم بچه همی پاس شاو بلده سحری شما چند بجه بیدار میشین؟ گفت خواب که قرار. گفتی سوله کڑ. گفت روزه همش د بروریه تبال د سوله کڑ نرسیده. گفت پشوی مشوی کس بال نمشه. گفتم می دیگه تصوب را کهیش کردم. بسیار بسیار خود خوردم. ولی تمام زندگی خواهیف کردم که حالی خود بچه چا خو مره لکت. هی دخترم زور داده که مره و چیز نداده. ایم قدم روز خورد نمونه. چاو تصوب را خواو نرفتم. خواو نرفتم آمادم بروری. دیگه جایم نبود دیگه. همینجا بازم یک شناخته من نقطه دارم. آمادم برادر گفتم خانه گو برم خزال تیر شدم. تای کوکی است تو تایم ز غرفه است تو. گفت راست کشیدم خواو رفتم. یعنی شاو خانه است توی دیگه. صبح خدا مهربانه دیگه. ای خدا بیامرزه تیما گفت که بچه یعنی نقله که کاکایت که در دل ما بلده زورش سفید دردیم سوخت دردیم زیاد گریه کردی. ما گفتم شما اردو چرا گریه میکنید؟ شما اردو خوش کرونا دردوی شما معلومه دیگه. اولادای شما فرمان بردار از رای شما فنمونه شما رو نگاه کده. مگه بچه ایتر آتیگو قدره که از خانه بور شده نه. مگه آتیما نقل کرد. خود آتیما نقل کرد. خدا رحمت کنه آتیما را. گفت یک دوست ما در بروری گفتم چند دیر پیش قدم نقل کرد. گفت یک همسایه داشتم بابش پیر بود بچه جوان بود خاتو داشت انگریزه زوجادم داشت ٹاٹ باٹش برابر بود. گفتی 125 موترسایکل داشت. صبح که برم شد بسیار کالا استری کده همتر خانهش میوه قدر بود. در خانه زمام رایی میکرد دیگه. ما خبر نبودم اینا چیز کار بودم. مداخله هم نکردم. کرایه خورده وقت میداد. گفت یک روز خاتون ما گفت که میره جواب بدی. بسیار دیر خانه ما ششته بود. ما گفت میر چر جواب بدم؟ گفت بابیزی مورا گدایی منه بچه خود چی کار نمونه. بابیش مورا گدایی منه بیگا هرچند پیسه کبایی که دان درگی ولی تا که رسید بچه اول جیبش تلاشی نه پیسه را از جیبش میگره. بس خانه د کمره نمبره د آتش خانه مبره نان میده. بس همونجی پیش خانه د برنده ایره خوکل جینه نمین خانه خوکل جینه نه. گفتی قصدیرا ما قدستو نگفتم با یک کرایدار متر پیدا نمیشه. یک بلوک اولیای نو جور شده گبی گای دیگه نه. حال خو خانه پیدا نمیشه و زمان کرایدار پیدا نمیشه. ما قدستو نقل نکردم دیگه. گفت یک بیگا باکل طرف خانه ما یک دو سه دن لوچگر بازی میده که باکل یک 5000 روپیه یا 3000 روپیه یا 2000 روپیه چینج داره که نداره. باکل بیچاره مگان درم یک طرف میشه پیسه خبر نه کنار چینج بده نه تمام پیسهش از گیرش میگیره. خوب چپلاق کوی کده خودش تو تامن. خانه کی مایا بچهش دان درگایر تلاشی من 1 روپیه د جیب شنیه. بابی خوره چپلاقا مزنه که پیسه کجایه. بابیش گیریه منه مگه دوست زد مرا بایی پیسه را از گیر ما برد. مگه
بابی خبر که از خانه نه ده خانه و ما خود خانه نبودم خاتون ما رفته دیر از برو آوردد دادش خانه شندد پتکی نان مان دادد پاس کی این سلفا ملفا کدد خبر شدد بچه شی آتش خانه رفتد کی نان مان خورده بابی خدوسی لغت زد گفت نان کدام بڑوا ایر داده یعنی مردگاو کدام مردگاو ایر نان داده گفت از بعد خاتون ما مجبور شد شاو که ما آمادم گفتی نار جواب بدی ای بابی ازی مورا خیرات می خوایا ای بچه هیچ کار نمونه امی کالای کاتن مبشا ای خس کی میوه میرا تمام از پیسی بابی خو میرا خود ازی هیچ کارم نمونه دیگه دی شاو که ما بابیش نان دادم مرم بڑوا گفته گفت مو برادر خونده ولی گفت ما ایره جواب دادم بس قداتی من نقل کرده بود که زمانه خراب شده مردم یالی که است آتای گوره در نظر خونه میره امی دو نقل را ای اردو قنجغه مکت دیگه ما ای دو نقل را منم دیگه ایش تبصره ننم که حقی والدین چی قص است چی قص نیه چی زامت آمیکشه فقط یک نقل را در پشت ازی از مادر منم یکو بچه مگه بسیار کلو سرمایدار بود بسیار کلو پیسه پیدا کرده بود مغرور میشه دیگه پیسه قول حضرت علی علیه السلام مگه تعلیم کم شه آدم را مغرور منه پیسه کلوش آدم را مغرور منه دیگه پیسه کلو شده بود آدم مغرور شده بود یک روز مادر خو بغل نه مگه مادر مگه تو خو زیاد خدمت کردی تمام زندگی مرا خدمت کردی اینال ما خاتون دروم اولاد دروم خاتون مم خارج رفته اولاتا خارج می خانه نانیخ کوی کده دیگه تو چیز کار کنم که امی تمام زندگی تو خدمت کده امی خدمت تو را ما ادا بیتنم بس مادر شم که بچه اگر تو راست کردنی امی اراده را داره تو فقط یک شاو دا پیش بخواو کو مگو نه مار بازی ندی و مادر یکو چیز بگی بنگلا بریت جور کنم خانه جور کنم 2 منزله 5 منزله موتر لوکس بگیرم بریت ڈرائیور بگیرم چیز کار کنم مگر نه بچه فقط یک شاو تو پیش مخاو کو بس ما دیگه امی چیزی که زحمت کشیدم تمام را در تو مو بخشم دیگه تو از ما قرضدار نی قد طلقه خدا بیشت موری بچه مگه صحیح شاو تیم خواو میشه دیگه پالوی مادر خو خواو نه ماز مادر شی وشی سن بچه هسته که می با مجرده که بچه خواو ماره بچه از خواو بیدار نه بچه بال شویم شاو تو چیز آورده بودی بچه ما ده خوراک ای خو ماره کشت از توشنگی بوره گلاس خواو بیرو بچه بال میشه خو مادر جان ما صدقی آبی خوشنم ما صدقی مادر خوشنم ننی گل ما اینه مورم بری تاو میرو موره یک گلاس آو میره مادر خو میدیا آبیزی قصدان کم خود خو لرزه کده آوره ده جگه بچه خو چپنه آوره که چپنه باز بچهش مگه چی کده مگه نه مگه بچه دیستم بخی کده لرزه تاو گرفته مرا چیز کده خدا خبر خو خیره مادر ما خیره ما صدقیت شنو بسا خواونه یکو تیکه می قبلی تری آور نه خواونه پالوی که باز کی خواونه خوب که خواو مورا کش بسیر بیدار نه بچه بال شو مره گلاس آو بدی او ایکا گفتی حال تازه توری گلاس آو دادم و بچه گفت خدا اخبر ما چیز خوردم توشنا مشم قدر گفت خو میرم دیگه کم ده قراری بگی رفت یک گلاس آو آوردم تر ما بگر ایکش ماوره یک دو خورد بسن باقی شد ده جگه بچه خو لوکت گفته وای که دیستو دم ندارم عمری درو چیز کار ندارو ای دویم دفعه تو آو دتای جلمه دتای از ما آو یلک ده دجای جبلی جلمه ای بچه گفت ما جان مجور نیا خدا اخبر مر چیز کدام گلاس یاوره گرفته نمیتونم خیر بچه دیگه بو بخشی ما امشب یکی دلیم قدر تاف کنه خبر نیم چیز که تمام مو سزه
بس بچه خواونه خوب که خواه ما را بسم ای کشی بسم سال میده. بچه بچه بیدار میشه چیز مرگی بچه سر تو خورده بچه چیز کار شده بسم بچه ما صدقیت شنو ما توش نشتم و چر زار نمخری که طریق از توش نمشی تو بچه گوت یه گلاس آو مر بیدی گفت زار میدم زار میرون برای تو مخری و دیگهش چپانی بسم از بعد بسا توش نمشی مزای کشم خنده منه بچه گفتالی تو مگفتی که یگو چیز بگی ما برای تو بخورم که همو زامتایی که تو کشیده همو زامتا را ما پورشی بیدم تو را عوضشی بیدم تو را بدلشی بیدم تمام زندگی که تو برای من قضامت کشیده تو یک شو دا پالوی ما خواو نمیتنی تو گیلا سیاو دا جای تو چپا کدم تو یک کرتا مارا گفتی چر نمومری چی گبا گفتی مرا تو شاش مکدی ریخی میزدی گندگی مکدی کالای مرا دا سر نان تو مر نمیشتی چه شیر خوردو تو بله میلا مکدی پس گردون خطور میشندم تو دا پس گردون میلا مکدی نصف شاو مر از خواب بال مکدی جیغ میزدی چی کارای مکدی شو تا صبر نالا مکدی مر خواب کدو نمیشتی چی رقم ما تور کٹا کدم نو سگور چی رقم کٹا کدم تو مایی مر مگی که ما هم قصالا تو خدمت کدی ما خدمت مادر را بدلیش بیدو دوستا بزرگ میخواست قصه باید خودان چون بفهمین دیگه که مادر پدر چقدر خدمت کدم و شما